سلام میکنم به همتون و این برنامه ولتاژ کمی متفاوت از ولتاژ های دیگه. احتمالاً اولین سوال و آخرین سوال این ولتاژ اینه که چرا این همه دارن اینا به شادی امین حمله میکنن و شادی امین چه خواهد کرد در مقابل این حملات. نه، این سوال نیست. سوال ما در مورد شعار مرگ بر سفاسط هست و علاقه جریان سلطنت به این شعار و اقداماتی که ما علیهش کردیم و اینکه چرا این شعار در ایران و از دهان یک گروه از دانشجویان شنیده میشه و ما باید چه عکس‌العملی به این قضیه نشون بدیم. خب ماجرا اینه که شعار مرگ بر سفاسط ملا چپی مجاهد در اوج جنبش زن زندگی آزادی برای اولین بار توسط یاسمین پهلوی استوری میشه و یعنی چی؟ یعنی نزدیکترین آدم به رضا پهلوی چنین شعاری رو تبلیغ میکنه، یعنی کشتن تمام اون کسایی که از ما نیستند. حالا ملا رو هم گوشتن توش، ولی همه ما میدونیم که اینا با ملا اتفاقا مشکل ندارن، کمان که پیروز شاهزادهشون بیانیه داد رو به ملاها و گفت به ما بپیوندید و امثال مهدی نصیری هم به اینها پیوستن و چون جاوید شاه میگن بسیار هم اتفاقا ازشون استقبال شده. پس موضوع خود ملا نیست، موضوع چپی و مجاهدی است که به اینها لبیک نمیگوید و اینها رو میذارن در اون کاتگوری 57 سالها هم هست که دارن علیه 57 ها تبلیغ میکنن. کسایی هم که تاریخ نخوندن اومدن میگن ما الان تا مستند توی من و تو دیدیم فهمیدیم وای چقدر اشتباه میکردیم و ما همه چی رو از زاویه جمهوری اسلامی دیده بودیم، الان فهمیدیم که نه، پهلوی خیلی خوب بوده و چقدر تصاویر به ما کمک کرد که فهمیدیم که ما اشتباه میکنیم. حالا دارن تازه میرن به جای اینکه بگن محمد رضا شاه خوب بود ما یکی مثل محمد رضا شاه رو میخوایم، به صرف اینکه طرف پسر ذکور او هست و اسپرم او هست میگن اون بیاد، بدون هیچ سابقه مدیریتی، بدون هیچی. اوکی، اگه جامعه اینو میخواد خب میره دنبالش. بخشی از این جامعه اما وایساده داره نظاره میکنه و بخشیش فعال داره علیه این سیاست مبارزه میکنه. صداشو میشنویم؟ نه نمیشنویم. مشکل همینجاست. مشکل اینه که نه رسانه داره صداشو برسونه، نه ما اونقدر که باید در رسوندن این صدا وظیفمون رو درست عمل کردیم. شعار مرگ بر سفاسط رو وقتی ما ازش شکایت کردیم در آلمان، از تریبون‌های اینها ممنوع شد. این دردشون آورد. هی اومدن فیلم گذاشتن بودن شادی همین ببین ما اینجا داریم میگیم ببین اینا مرگ بر سفاسط، آی برو شکایت کن و غیره. آره، خارج از آلمان که من کاری از دستم بر نمیاد، دوستانی که اونجا زندگی میکنن باید برن اقدام بکنن. من در آلمان با این دوستان زن زندگی آزادی مبارزه رو شروع کردیم، موفق بودیم و البته که از تظاهرات مونیخ یه شعارم بهش اضافه شد، یک پرچم یک میهن یک رهبر یا یک پیشوا، که شعار انتخاباتی هیتلر بوده، از روی صحنه مونیخ سیرکل شنیده میشه. Ein Volk, ein Reich, ein Führer. ما امروز به جهانیان نشان دادیم معنای واقعی یک ملت، یک پرچم، یک رهبر یعنی چه؟ یک میهن، یک پرچم، یک رهبر، شاهزاده رضا پهلوی. یک ملت، یک پرچم، یک رهبر، یک ملت، یک پرچم، یک رهبر، یک پرچم، یک خب اینا رو دوستان باید اعتراض کنن، برن نگاه کنن اساسنامه‌شون کجا نقض شده، کجا اینا دروغ میگن، کجا دارن فاشیسم رو تبلیغ میکنن، چرا جریانات دست راستی ایتالیا همراه اینا. خب ما اینا رو پیگیریم، راجبش مینویسیم، راجبش حرف میزنیم و تاثیرگذاریم تو سیاست کشوری که داریم زندگی میکنیم. برام مهمه که چی داره میگذره. خب اما جریان سلطنت طلب احتیاج داشته که در ادامه این کمپینش بیاد این شعار رو ببره یه شستشویی بده و از تو ایران ردش بکنه، با یا آب پاکی روش بریزه و بگه مردم ایران این شعار رو دادن. برای همین این شعار رو این دفعه از دانشجویان در دانشگاه شریف میشه. برای من عجیبه اصلا، برای من غیر عادیه اصلا، کما اینکه عده دیگری به عنوان دانشجو جلوی اینا دارن هیدر کنن، جلوی اینا وای میسن. یعنی ما دانشجوی عقب مونده کم نداریم. چرا من میگم عقب مونده و ارتجاعی؟ برای اینکه دوستان عزیز باید بچه رو به اسم صدا کرد. به صرف اینکه او دانشجوی ایران است با پرنسیپ ها و معیارهای حقوق بشری من قرار نیست همخوان باشه. کمان که اونوریاش نیستن، اونا هم دانشجو، اونا هم تو ایران زندگی میکنن.
همین الان اگه ول کنین اون 23 میلیونی که به روحانی رأی دادن ممکنه 12 میلیونش به جلیلی رأی بدن هنوز. اینه وضعیت. من با اونها همراه نخواهم شد هر چقدر عددشون بالا باشه و تمام زندگیم بر این اساس بوده که معیارهای خودم رو گذاشتم وسط و در سیاست انتخاب کردم، نه بر اساس اکثریت، نه بر اساس منافع. البته که هر کسی داره برای خواسته ها و آمال و آرزوهای خودش تلاش میکنه. من برای اونا بودم. من آزادی میخواستم. من میخواستم رفقامو نگیرن زندان کنن. من میخواستم بتونم با هر لباسی که میخوام بگردم. من میخواستم بتونم پارتنرم خودم انتخاب کنم. من میخواستم بدونم شغلی که دوست دارم و میتونم داشته باشم بدون اینکه هر روز وحشت از کار اخراج شدن داشته باشم. من میخواستم حق تحصیل داشته باشم بدون اینکه نگران شهریه بزرگ باشم. من میخواستم خانواده‌ام خودم حق بیمه و درمان داشته باشیم. همه اینها خواستهایی بوده که تو این جامعه مطرح بوده. شما همه رو زیر گذاشتین، هی تحت عنوان جاوید شاه دارین خون این جوونا رو تحت عنوان فرش قرمز برگشت پهلوی بهشون تحویل میدین. امروز ایران فرشی خون گسترده برای استقبال از شاهزاده رضا پهلوی. و توی این پروپاگاندایی که دارید راه میندازید، کشته هایی که دارید به اسم خودتون رقم میزنید، انقدر جلو رفتید، انقدر سعی کردید تحت عنوان احترام به مردم صدای ما رو ساکت بکنید که نتیجه این شد که بعضی از خانواده‌های جانباختگان و جاویدنامان 18 و 19 دی در 40مین روز قتل عزیزانشون اومدن و اعلام موضع کردن. مهدی ورزشکار بود، مهدی شاعر بود، مهدی آهنگساز بود، مهدی اواشقاش اومده بود رقص بخونه. میدونید در انتظارش شدم بابا چرا میخوایم حالا بکنیم؟ بابا من میخوام گرد شما رو به زبان جوان امروز عرضه کنم. اختشاشگر اونه که داره اختلاس میکنه ولی در امنیت خودش داره میره گشت گذارش میکنه. 3 روز قبل از این اتفاق بیفته یکی از دوستان مهدی تو اینستاگرامش براش پیام گذاشت رضا پهلوی جاوید شاه. مهدی گفت برو بابا ما هنوز به وضع موجودی. من کاری ندارم اون شخص خوبه بده برای خودشه، اما هر جایی که تمامیت خواهی باشه و قدرت قرار دست یک نفر باشه اونجا استبداد ایجاد میشه. پس بنابراین چه آبی یا چه دیوی یا چه سیبی اگر تمامیت خواهی باشه اونجا استبداده. من خوشحالم که پسرم دنبال دموکراسی بود. اینا برای عدالت خواهی رفتن. انقدر گفتین اینا همه گارد جاویدانی بودن، همه گفتن جاوید شاه و مال انقلاب شیر و خورشید ما بودن که ملت اومده بودن نه بچه ما جاوید شاه نگفته، بچه ما اهل کتاب بوده. همون کتابایی که وقتی که توماج گفت کتاب بخونید شما اومدید گفتید بکن تو فلان و یاسمین پهلوی استوریشون کرد. حاج آقا برادر توماج صالحی 1-2 روز پیش یه دونه صدای ضبط شده مجموعه این سیستم دوستان عزیز علیه تفکره. مجموعه این سیستم از بالا تا پایینش به نفعش نیست که دیگران آگاهی پیدا بکنن. مجموعه این سیستمی که شعار مرگ بر فاسد رو داره تبلیغ و ترویجش میده. برای همین شعار از اونجا در میاد تا دوباره بازتاب پیدا کنه توسط رسانه ایران اینترنشنال و من و تو بیادش دوباره رو به ایران و دوباره یه عده‌ای فکر کنن این شعار یعنی تفکیک ما از جریانات چپ و نمیدونم غیره و بیادش رو دوباره جمهوری اسلامی دستگاه امنیتی با این شعار مسئله داره. نه، اگه شعار دیگه ندید با این شعار را بیفتید از هر چه میخواید را برید و رد شید. همون حرفی میزنین که جمهوری اسلامی تمام این سالا کرده. بعد میان چیکار میکنن؟ اینو هی پخش میکنن، یه کمپین دیگه را میندازن. توی این کمپین به بیان جنسیتی من حمله میکنید، به گرایش جنسی من حمله میکنید، به زندگی من حمله میکنید، به فک و فامیل و خانواده من حمله میکنید، به مادرم حمله میکنید، من رو مورد تهدید قرار میدید که تجاوز کنید، آلت داشته و نداشته‌تون رو حواله میدید و به قیافه من به همه چی من بر میگردید و به خودتون حق میدید که توهین کنید و کثافتگویی کنید. غافل از این که بابا اینقدر زحمت نکشین. من همه اینا رو دیدم، کلمه به کلمه‌ش هم نمیخونم، خیالتون تخت. هر چی میخواین بنویسین، بخونم هم دیگه دردم نمیاره. میدونین چرا؟ برای اینکه تو جنگیم، توی یک جنگ واقعا مهمیم. اگه میخوایم هزینه بدیم همینه. من عذرخواهی نخواهم کرد از شما. من گلشیفته فراهانی و دیگری نیستم. هر کدوم از ما تاریخ داره. من همه عمرم مبارزه کردم با جمهوری اسلامی و قطعا از شما نخواهم ترسید. قطعا
از جمهوری اسلامیش نترسیدم، از همه تهدیداتش نترسیدم که خیلی هم واقعی بوده. از تهدید شما هم نمیترسم، تهدید شما رو هم واقعی میگیرم، تهدید شما رو هم جدی میگیرم. برای همینجا اعلام کنم بنده نه قصد خودکشی دارم و نه بیماری زمینه‌ای دارم. ها؟ اینه وقتی یه سری لات تهییج میشن، وقتی لات بازیشون و تهدیداتشون باعث میشه روی تریبون مونیخ صاحب میکروفون بشن، از ایرج مصداقیش گرفته تا شاهین نجفی و هیچکس و بقیه لات و لومپن هایی که در فضای مجازی همه این حرفا رو زدن، در جایی مثل لس آنجلس میشن سخنرانشون مثل علی کریمی. اینها به همه این تهدید کنندگان تجاوز و قتل و غیره تریبون میدن. خب پس از بالای این سامانه که اونا رو انتخاب کرد مسئله است. این یک تفکر دوستان عزیز، فقط لاتاش تو خیابونای اروپا نیستن که وظیفه ماست جلوشون بایستیم. این یک تفکره و این تفکر رو باید جلوش ایستاد. جامعه ایران مردم برای این نیومدن تو خیابون، مردم برای این اومدن که یه آقای بالا سر برای تمام عمر نداشته باشن، مردم برای این اومدن که آزاد باشن، بچه‌هاشون بتونن برن تظاهرات کنن و زنده برگردن، مردم برای این مبارزه کردن که بچه‌هاشون به خاطر یک پیام زندانی نشن، مردم برای این مبارزه کردن که بچه‌هاشون بتونن اونجوری که دلشون میخواد بگردن و بپوشن و تحصیل بکنن و حقشونه که از حمایت دولتی برخوردار بشن. و این مردم رو همه رو دارید یک کاسه میکنید و میگین همه اینا میگن جاوید شاه، و اگه میگن جاوید شاه پس همشون مطیع پهلویان و همشون منتظرن فقط بذارن سرمایه خارجی بیان تو ایران و سرمایه گذاری کنن، ایران برود به سوی تمدن بزرگ و هیچ کدوم فکر نمیکنیم که قرار اینا ایران رو، کارگر ایرانی رو تبدیل به کارگر بنگلادیشی بکنن در خدمت سرمایه‌های جهانی. حالا همه اینا بی خوده. فعلا مبارزمون علیه جمهوری اسلامی درسته. تمام این سالها ما برای علیه جمهوری اسلامی مبارزه کردیم. برای همینه که دردآوره که ما جایی ایستاده باشیم که این همه مبارزه کردیم برای برابری جنسیتی، این همه مبارزه کردیم برای آزادی پوشش، این همه مبارزه کردیم برای لغو اعدام، این همه مبارزه کردیم علیه شکنجه، برای آزادی بیان، برای تحزب. بعد امروز ببینیم که بخشی از این جامعه دنبال شعارهایی است که علیه آزادی بیان، علیه آزادی مردم از شکنجه است و دستگیری‌های خودسرانه دولتی و همه اینا الان دارن میگن ساواک بیاد، آی باشه، پرچم ساواک میارن تو تظاهراتشون و غیره. یعنی یه فاجعه است، یک عقبگرده. باید ببینیم چی شد که جنبش زن زندگی آزادی که جهان رو متحیر کرده بود و چنین مترقی بود با شعار جاوید شاه دارن دفنش میکنن. برای همین اگر این شعار رو همه ایران هم بده، اگه همه ایران چاشنی این شعار برای اینکه بگه از دستگاه امنیتی این شعار داده نمیشه جاوید شاش هم بذاره، باعث نمیشه که من تن بدم به این که در مقابل هر شعار اعدامی بعد از این همه کسانی که ما از دست دادیم و خاورانی شدند من کوتاه نخواهم آمد. من نمیخوام 18 سال دیگه یک دختر ایرانی باز دوباره اسمش رها باشه و به طور واقعی هم رهایی تجربه نکنه. من نمیخوام که 18 سال دیگه جامعه بگه چه کردید اون موقع، این همه جنگیدید علیه جمهوری اسلامی، چه کردید. صداتون رو بلند کنید. کافی نیست که با مرگ بر دیکتاتور علیه این تعفن مبارزه کنید. صریح و روشن بگید که دموکراسی آینده ایران از راه دیگه‌ای تأمین میشه. نه سلطنت، نه رهبری، دموکراسی، برابری. جمهوری اسلامی میتونه و باید به دست این مردم سرنگون بشه. سرنوشتشون رو خود این مردم باید به دست بگیرن. برای همین میخوام بگم هر جا که هستید این صدا رو بیشتر بازتاب بدید. اون مردم حقشونه که بعد از تحمل این همه درد و رنج جمهوری اسلامی، این همه عزیزانی که از دست دادن و امروز تحت عنوان مرگ بر فاسد داره به تمام کشته شدگان دهه 60 و پس از اون همه کسایی که به عنوان چپ، به عنوان از علی صارمی گرفته به عنوان مجاهد تا کسایی که خانواده‌های دادخواه بودن، همه کسانی که کشته شدن رو این شعار داره توجیه میکنه و اون کشتن رو تایید میکنه. یعنی میگه اگه ما هم بیایم ادامه میدیم و ما باید جلوی این وایسیم. از ذهن هر کی در میاد دوستان عزیز، از ذهن هر کی در میاد، میخواد دانشجو باشه، میخواد کارگر باشه، میخواد معلم باشه، میخواد زندانی سیاسی سابق باشه، اینا باید به خاطر تفکر تبلیغ اعدام و محدودیت آزادی بیان گروه‌های اجتماعی پاسخگو بشن. جامعه آینده ایران میبایست جامعه متفاوت از امروزش باشه. امروز صداتون رو بلند کنید، فردا دیر خواهد بود.
پیام من به شما: شادی امین خسته نمیشه.